صد درود ای خلق تاجیک نجیب، ای صدایت آید از عمقی غریب. ای ز خاک رودکی ای ریشه دار، با شما ما یک دل و یک روزگار. پرچمت با رنگی از فرهنگ ما، همتت والا چنان اورنگ ما. همچو پامیری بلند و سرفراز، همچو ققنوسی پر از ایما و راز. نغمه ات از خون دل برخاسته، ذاتت از مهر و وفا آراسته. بر شما ای از تبار آفتاب، از تبار عشق با چشمی پرآب. ما سلامی از دل و جان می دهیم، این سلام از عشق و ایمان می دهیم. رنجتان را در دل خود داشتیم، تخم عشقت را به جان می کاشتیم. سرنوشت ما گره خورده نهان، هر دو یک روحیم اندر دو مکان. چون شکوفا شد دوباره بخت تو، می شود آباد سنگین تخت تو. همچو رود وخش شاداب و روان، در دل تاریخ باشی جاودان. تو برای روح ما باشی طبیب، صد درود ای خلق تاجیک نجیب.